خدایا طول و عرض عالمت را توانی در دل موری کشیدن. نه وسعت اندرونی مور آری، نه از عالم سری مویی بریدن. تو دادی بر نخیلات و نباتات، به حکمت باد را حکمی وزیدن. هر آن تخمی که دهقانی بکارد، زمین و آسمان آرد شخیدن. کسی گر تخم جو در کار گیرد، ز جو گندم نیابد بدرویدن. ندارم اعتقاد یک سری مو، کلامی زاهدی نادان شنیدن. کلامی عارفی دانا قبول است، که گوهر از صدف باید خریدن. ندانم در قیامت کار چون است، چو در پای حساب خود رسیدن. اگر می خواستی کینها نپرسم، مرا بایست حیوان آفریدن. اگر آن دم زبان از من نگیری، نیم عاجز من از گفت و شنیدن. وگر گیری زبانم دون عدل است، چرا بایست عدلی آفریدن. اگر آنجا خودت باشی، محال است خیالی راز من باید شنیدن. وگر با غیر خود و میگذاری، چرا بیهوده ام باید دویدن. بفرما تا سوی دوزخ برندم، چی مصرف دارد این گفت و شنیدن. ولی بر عدل و بر احسان نزیبد، بجای خویش غیری را گزیدن. نباشد کاری عقبی همچو دنیا، به زور و رشوه نتوان کار دیدن. تو دادی رخنه در قلب بشرها، فن ابلیس را بهر تنیدن. هوا را با هوس الفت تو دادی، برای لذت شهوت چشیدن. نمودی تاری رگها پر ز شهوت، برای رغبت بیرون کشیدن. شکمها را حریص تومه کردی، شب و روز از پی نعمت دویدن. تقاضا میکند از من سگی نفس، درونم راضی هم خواهد دریدن. خدایا راست گویم فتنه از توست، ولی از ترس نتوانم جغیدن. لب و دندان ترکان خطا را، نبایستی چنین خوب آفریدن. که از دست لب و دندان ایشان، به دندان دست و لب باید گزیدن. برون آری ز پرده گلرخان را، برای پرده مردم دریدن. به ما تو قوتی رفتار دادی، ز دنبال نکورویان دویدن. تمام عضو با من در تلاشند، ز دام هیچ یک نتوان رهیدن. چرا بایست از هول قیامت، چنین تشویش ها بر دل کشیدن. اگر ریگی به کفش خود نداری، چرا بایست شیطان آفریدن. تو فرمایی که شیطان را نباید کلام پرفسادش را شنیدن. تو در جلد و رگم مأواش دادی، زند چشمک به فعل بد دویدن. اگر خود دادگی در ملک جانم، نباید بر من آزارت رسیدن. مرو را خود ز حبس خود رهاندی، که شد طرار در ایمان دریدن. ز ما حج و نماز و روزه خواهی، تجاوز نیست در فرمان شنیدن. به آهو میکنی غغا که بگریز، به تازی هی زنی اندر دویدن. به ما فرمان دهی اندر عبادت، به شیطان در رگ و جانها دویدن. به ما فرمان دهی اندر رهی راست، به او در پیش و تاب ره بریدن. به ذات بی زوالت دون عدل است، بر روی دوست دشمن را کشیدن. تو که از درگاه خویشت باز راندی، چرا بایست بر ما ره بریدن. سخن کوتاه از این مطلب گذشتم، سری این رشته را باید بریدن. سرشتم زیاهن و جوهر ندانم خویش جوهر آفریدن. اگر 100 بار در کوره گدازی، همانم باز وقتی باز دیدن. سخن بسیار باشد جرأتم نیست، نفس از ترس نتوانم کشیدن. تفکر ناصر از اندیشه دور است، پی این رشته را باید بریدن. آمین.